دوست من سلام، امیدوارم که عالی باشید. خدا رو شکر و خیلی خوشحالم که تونستم با آموزش بعدی در خدمت شما باشم. این هم یکی از مباحث مهمشه، مثل بقیه مباحث مهمی که میخوایم وارد بافت پروتزها بشین باید حتما باش آشنا بشین. چرا؟ چون این پروتز رو با ایندیان هیر بافته شده، یعنی موهاش ایندیان هیره. این پروتز برزیلیان هیره، یا این پروتز ریشو سیبیل یاگ استفاده شده و مدل‌های مختلف. آقا اینایی که گفتی چیه؟ من قراره تو این سرفصل کامل واسهتون توضیح بدم، چون تو هر پروتزی باید از خانواده و تکسچر موی مخصوص خودش استفاده کنی. اسامی موها و شناخت خانواده‌های مختلف مو بشیم، لازمه که من ساختار و تکسچر مو رو اول بهتون یه توضیح بدم. وقتی که یک مو رو زیر میکروسکوپ نگاه میکنیم، یه جنسی داره شبیه به درخت کاج. اگه دیده باشین درخت کاج صاف نیست، برآمدگی داره. مو هم زیر میکروسکوپ همون جوری برآمدگی داره که زیر اون تارچه ها و برآمدگی ها اصولا جای فولیکول های رنگی هستش که رنگ مو رو مشخص میکنه و اصولا مثلا یه موی قهوه‌ای روشن دیده میشه و یه موی مثلا بلون دیده میشه. ما حالا با این مباحثش کاری نداریم. پس ما تا اینجا متوجه شدیم که وقتی که زیر میکروسکوپ نگاه میکنیم تارچه مو وجود داره، غیر از ساقش. رو ساقش تارچه وجود داره. وقتی که ما میخوایم ببافیم، بهترین کار اینه که هر خانواده مویی بود حتما مرطوبش کنیم بعد ببافیم. چرا؟ چون که وقتی که ما خشک بخوایم موها رو گره بزنیم، این تارچه ها مثل فنر عمل میکنه و اجازه نمیده گرهتون سفت بشه و گره شل وای میسه اصطلاحاً. و وقتی که یه ذره فشار بیشتر از حد بیاد، این گره باز میشه و مو از داخل پوستیش خارج میشه و اصولا میبینیم موها کچلی میگیره و باید ترمیم بشه. و حالا هر کدوم از این خانواده ها یه فرمت مخصوص خودشو داره توی مرطوب کردن و خیس شدن. و همون جوری که مثلا میگم ایندیان هیر رو خیس میکنیم، نباید یاگ ها رو خیس کنیم، چون با هم دیگه قدرت موها و تکسچرها فرق میکنه و متفاوته. بهتون پیشنهاد میکنم مثل این وارمری که من گذاشتم با یه ظرف آب حتما پیشتون باشه. اگه ایندیان هیر میخواین استفاده کنین که اصلا کلا نمیخواد چراغ روشن کنین، همین آب باشه، ایندیان هیر رو بخوابین توش و یه ذره از روش بردارین و شروع کنین بافتن. ولی اگه میخواین از خانواده یاگ ها استفاده کنین، چون ضخیم هستن، یاگ ها به این راحتی خیس نمیشن و نرم و گره پذیر نمیشن. بهتره که یاگ ها رو بذارین داخل آب، وارمر باشه، آب گرم هم بریزین داخلش که قشنگ خیس بخوره و نرم بشه. وقتی که گره میزنین گرهتون سفت میشه. و وقتی که همه این کارا رو کردی، حالا بعد از یه تایمی آب تبخیر میشه، میپره بعد از چند ثانیه، چه اتفاقی میفته؟ این گره سفت شده، حالا آبش تبخیر میشه و تارچه ها باز میشه و خود این تارچه ها دیگه مثل قفل کتابی عمل میکنه. دیگه این مو به هیچ وجه من الوجوب گرهش باز نمیشه مگر اینکه بگیری و بکنی و پارش کنی. گره دیگه ولی باز نمیشه. این مبحث مهم بود، میخواستم بهتون بگم. پس اصلا موی خشک استفاده نکنید، حتما داخل آب خیس باشه. و اگر از یاگ یا برزیلیان هیر حتی میخواین استفاده کنید، موهای ضخیم تر میخواین استفاده کنید، بهتره که یه وارمر زیر آب گرم روشن کنید و خیس بخوره و شروع کنید بافتن. میریم وارد موها میشیم که اصلا موها رو بشناسیم. ما چه خانواده موهایی داریم؟ ما موهای طبیعی انسان داریم که بهش میگن هیومن هیر، که موهای انسانیه. اولین خانواده‌اش که میخوام واسهتون توضیح بدم برزیلیان هیر هستش. برزیلیان هیر ها اصولا مجعدن، اصولا یه ویو ریز دارن اصولا و جز موهای ضخیم هستن که ترجیحاً برای ترکیب، مثلا توی ریش بخوام حساب کنیم، ترکیب با یاگ ها استفاده میشن که یه جنس خوبی تو ریسیبیل به ما میدن، یه ایستایی خوبی میدن. یا اگه میخوایم مثلا شخصیت جنوبی داشته باشیم، میتونیم از برزیلیان هیر استفاده کنیم. شخصیت عرب داشته باشیم، از برزیلیان هیر استفاده کنیم توی پروتز هامون و مقاومتش بالاست، به این راحتی پاره نمیشه. و هیومن هیر هم هستن که رنگ پذیرن، پس جزء موهای ضخیممون حساب میشن. اصولا برزیلیان هیر توی سیبیل ها استفاده نمیشن مگر اینکه بخوایم شخصیت پردازی خاص کنیم، مثل شخصیت کرد بخوایم درست کنیم که سیبیل های چرخمخی داشته باشن، یا تو شرایط خاص توی یه همچون استایلایی میتونیم از برزیلیان هیر استفاده کنیم. موی بعدی که میخوام در موردش صحبت کنم، هیومن هیر ها از خانواده ایندیان هیر هستن. موهای نازکی داره،
اصولا خیلی نزدیک به تکسچر موهای ما ایرانی‌ها هستش. اگه میخواین پوستیشی برای استفاده شخصی استفاده کنین، ترجیح میدم که بهتون پیشنهاد کنم از موهای ایندیان استفاده کنین، چون خیلی نزدیک به تکسچر موی ماها هستش و نازکه. ایندیان هیرها همونجوری که گفتم چون نازکه قشنگ میخوابه روی پوستیش و برای شخصیتایی که مثلا مثل آسیای شرقی هم حتی بخواید استفاده کنین، بهترینش اینه که از ایندیان هیرها استفاده کنین و تیپ سازی کنین برای آسیای شرقی. جزء خانواده‌ای هستش که با آب نرمال هم حتی میتونین خیسش کنین و گره بزنین. خانواده بعدی موها که میخوایم صحبت کنیم یاگ ها هستن. یاگ ها دیگه جزء خانواده هیومن هیر نیستن و میریم توی موهای حیوانی. یاگ مال موی یه نوع بوفالوییه که توی تبت زندگی میکنه و خیلی موی ضخیمیه و اصولا از یاگ ها برای بافت ریش ها بیشتر استفاده میشه. ریش هایی که قراره ایستایی داشته باشه و محکم باشه، مثلا شخصیت پردازی ریش های عربی یا مثلا مختار ثقفی ریشش یاگ بوده، یا مثلا وایکینگ ها رو نگاه کنیم، اگه بخوایم از اون جنس ریش ها داشته باشیم، ریش وایکینگ ها، خیلی بهتره که از یاگ استفاده کنیم. یاگ دو تا وظیفه داره، یکی وظیفه اصلیشه، یکی وظیفه فرعیشه. وظیفه اصلی یاگ هولدری هستش. یعنی چی؟ وقتی که ما این ریش سیبیل رو میبافیم یه فر میخوره و پرداخت میشه، نصب میشه، خام نصب نمیشه. وقتی که فر میزنیم بر اساس بخار دهان، شرایط آب و هوایی و خیلی چیزهای دیگه این فر میره برای باز شدن. اگه از موی خالی استفاده کرده باشیم این موها اصولا فر خوب نگه نمیدارن و سریع باز میشن. ما میایم ترکیب یاگ و مو میزنیم که یاگ وظیفه اصلیشو انجام بده و بیاد هولدریشو رعایت کنه و بتونه این فر ما رو برای تایم بیشتری، مدت زمانی بیشتری سر صحنه نگه داره. پس یاگ وظیفه اصلی شد هولدری یا نگهداری فر ریش و سیبیل و وظیفه فرعیش میشه حجم دادن. حالا ما یه ریش و سیبیلی داریم و میخوایم حجمش هم داشته باشیم، حجم خوبی داشته باشه، ما میتونیم باز هم از یاگ ها استفاده کنیم. ولی یادمون نره اولین جایی که میخوایم ازش استفاده کنیم وظیفه اصلیش هولدری بود و بعدش به حجم دادن بعد بهش فکر کنیم. و خانواده بعدی که میخوام صحبت کنیم، قبل از اینکه برم سراغ کرپ ها بهتون بگم یاگ ها مدل های مختلفی داره. حتی مثلا ما یاگ های آفرا داریم که الان متاسفانه البته تو ایران خیلی کم گیر میاد یا اصولا بهتر بگم نیستش. بعد از آمازون سفارش آنلاین بدین. برای تیپ سازی و شخصیت پردازی های جنوبی و عربی، شخصیت های خاص، میتونید از این یاگ های آفرا استفاده کنید و یاگ دقیقا میره توی آب جوش و میمونه و نرم میشه و بعد گره خورده میشه. میایم سراغ کرپه ها. کرپه ها مال یه جورایی پشم حیوانات مثلا بزه که خیلی نازکه، خیلی نازکه. اینا گرفته میشن و همه اینا که دارم میگم گندزدایی میشن توی موادهای مختلف تو کمپانی‌ها و بعدش بسته‌بندی میشن، فروخته میشن. یعنی نگران آلودگی نباشین چون گندزدایی شدن همشون کمپانی‌های اسم و رسمدار دنیا دارن این کارو میکنن و میگیرن اینو گندزدایی میکنن و رولش میکنن. اینجوری رول پیس شما میخرید. ولی برای اینکه بتونین استفاده کنین، من دیدم بچه‌ها مثلا برمی‌دارن یه دفعه کل این نخ رو وا میکنن و ازش میخوان استفاده کنن. خب خراب میشه قضیه. یه مقداری که میخواین اندازه مصرفتون، مثلا الان اینا کنین اندازه مصرفمون ما وا کردیم اینقدر وا میکنیم، تموم میشه، دوباره وا میکنیم، بقیه نخود دوباره استفاده میکنیم. و وقتی که میخوایم ببافیم بهترین حالت اینه که این فرش رو بخواید از دست بدین، اندازه‌ای که میخواین رو در میارین. مثلا نگاه کنین، اینو نگه می‌دارین خودش میاد بیرون. اوکی، الان ما اینو داریم ولی این فر خورده. دو تا راه وجود داره که این فرش رو از بین ببرین. یا بزنین داخل آب جوش، همین بذارین صاف میشه، برش دارین، اصلا نیاز نیست دیگه خیس باشه این حتما، و میبینین مو صاف، این کرپه صاف شد. دومین راه حلش اینه که مثلا یک کتری آب جوش داشته باشی، وقتی که بخار میکنه دو طرفش رو بگیرین، صفر نگه دارین، رو بخار کتری نگه دارین و این دوباره صاف میشه و هیچ فرقی از صافی نسبت به ایندیان هیران ندارن. ولی این کرپه ها خیلی نازکن. خب کاربرد اینا چیه؟ ما اگه میخوایم تو تیپ سازی ها مثلا میگم یه ریسیبیل یه جوان 18 ساله رو بسازیم، مطمئنا جوان 18 ساله دیدین موهای خیلی نازکی تو سیبیلاشون هستش. بهترین کار اینه که از کرپه استفاده کنین و تیپ سازی کنین، شخصیتاتون رو در بیارین. ولی این هم مثل یاگ‌ها دو تا وظیفه داره. وظیفه اصلی این حجم دادنه، برعکس یاگه.
یا هولدر وظیفه اصلیش بود ولی کرپه وظیفه اصلیش حجم دادنه، ولی وظیفه فرعیش فرم نگه داشتن اون فر و هولدریه. دقیقاً این دوتا برعکس هم دیگه رفتار میکنن. وظیفه اصلی یاک‌ها هولدری، وظیفه دوم حجم دادن، وظیفه اصلی کرپه ها حجم دادن و وظیفه دومشون و فرعیشون نگهداری فرها هستش. و اصولا از کرپه ها مثلا حتی میتونیم توی در آوردن حجم های طبیعی ریش و سیبیل در بیاریم که توی قسمت آموزشی بافت حجم ها و تراکم حجم ها اینو کاملا بهتون توضیح دادم. چون یه سیبیل هیچ موقع سیبیل فلت نیستش از اینجا تا اینجا یه حجم داشته باشه، زاویه های مختلف و جاهای مختلف حجم های مختلفی داره، مثل ریش مثل مو هیچ فرقی نمیکنه. برای بازی کردن حجم و از فلت خارج کردن پروتز هامون ما میتونیم از کرپه ها استفاده کنیم. حالا متوجه شدیم که یه موی اینجوری که موی یه پیرمرد، مثلا میگم یه شخصیت ایرانه یا شخصیت آسیای شرقیه، چرا ایندیان هر خورده ولی این چرا برزیلیان هر خورده. و حالا خیلی باز هم تاکید میکنم درگیر اسم و رسمش نشین و فقط مهمتر از همه چی استفاده از کاربردهاشه، یادگیری کاربردهاشه که بتونیم یاد بگیریم که کجا از کدوم یکی از اینها باید استفاده کنیم و پروتزمون رو به نتیجه احسن برسونیم. مرسی که تا آخر کلیپ با من بودین. با آموزش بعدی به سرعت برمیگردم پیشتون. این کلیپ ها رو چند بار ببینین تا ملکه ذهنتون بشه. دوستتون دارم، بمونین برام.